باربد یکی از آهنگسازان، نوازندگان و خوانندگان معروف و هنرمند ایران در زمان خسرو پرویز ساسانی بود. او حدود 360 آهنگ ساخت که هر کدام از آنها در یکی از روزهای سال نواخته می‌شد. گنج فریدون، سرود خسروانی، شور شیرین و سبز در سبز را به عنوان معروفترین آهنگ‌های باربد می‌توان نام برد که حکیم نظامی گنجوی در منظومه خسرو و شیرین 30 لحن باربد را به نظم درآورده است. آهنگسازان دیگری مانند نکیسا و رامتین هم در این دوره هنرآفرینی می‌کردند. باربد برای راه یافتن به کاخ خسرو پرویز از شهر خودش به پایتخت رفت. سرپرست نوازندگان و خوانندگان کاخ باربد را می‌شناخت و ارزش هنرش را می‌دانست و یقین داشت او با سرعت ترقی خواهد کرد. این بود که از شدت حسادت او را به کاخ راه نداد. باربد هم چاره‌ای اندیشید و در یک روز بهاری به باغ ییلاقی خسرو پرویز رفت. هیچ کس به جز یک باغبان پیر در باغ نبود. باربد از او خواست که او را در بالای یک درخت جای دهد. باغبان از آواز و آهنگ باربد خوشش آمد و حاضر شد تقاضایش را بپذیرد و او را در بالای یک درخت سرو که خسرو پرویز در زیر آن می نشست پنهان کند. بعد از ظهر همان روز خسرو پرویز و همراهانش به باغ آمدند و در زیر درخت سرو نشستند. خسرو پرویز به سرپرست رامشگران دستور داد تا کارشان را شروع کنند. در همین هنگام باربد در بین شاخ و برگ‌های درخت شروع به خواندن و نواختن کرد. خسرو پرویز و همراهانش با حیرت از جا پریدند و به بالای درخت خیره شدند، اما کسی را ندیدند. لحظه‌هایی گذشت و آنها از شنیدن نوای زیبای باربد بر جا خشک شده بودند. سرانجام خسرو پرویز به خودش آمد و فریاد زد: ای خواننده و نوازنده بیمانند، از درخت پایین بیا تا دهانت را پر از گوهر کنم. باربد از درخت پایین آمد و باز شروع به هنرنمایی کرد. وقتی کارش تمام شد، خسرو پرویز از وضع و حالش پرسید و گفت: تعجب می کنم که چرا تو تاکنون به کاخ من نیامدی؟ باربد گفت: من تا در کاخ آمدم، اما سرپرست رامشگران که چند سال پیش به شهر من آمده و آوازم را شنیده و هنرم را به خوبی می شناسد مرا به کاخ راه نداد. خسرو پرویز از سرپرست رامشگران خشمگین شد و در همان لحظه دستور داد که او را از کار برکنار کنند و باربد را به عنوان رامشگر دربارش منصوب کرد. در آمد باربد چون بلبل مست، گرفته بربطی چون آب در دست. ز 100 دستان که او را بود در ساز، گزیده کرد 30 لحن خوش آواز.